اواخر دهه 70 ورونیکا و مارتین پوچیو تو هالیوود فلوریدا ساکن شده بودن. خانواده پوچیو اصالتا ایتالیایی بودن، ولی خب خیلی وقت بود که توی آمریکا زندگی میکردن. بچه‌هاشون هم آمریکا به دنیا آمده بودن. اون منطقه‌ای که اینا توش زندگی میکردن، همون هالیوود، منطقه خیلی خوبی بود، مخصوصا واسه خانواده‌ای مثل خانواده پوچیو که 3 پسر قد و نیم قد داشتن. یه مدرسه خیلی خوب کنار خونهشون بود، یه کلیسا هم همون اطراف بود. این خانواده کاتولیک بودن، از اونایی که مرتب میرفتن کلیسا. مارتین توی یه شرکت تجهیزات استودیویی و فیلمبرداری کار میکرد. ورونیکا هم منشی مطب یه دکتر بود. ولی خب از اینایی نبودن که از بچه‌هاشون غافل شده بودن. روی تربیتشون خیلی حساس بودن. بچه‌ها کلاس‌های مختلف میرفتن، ورزش میکردن، مدرسه خوبی بچه‌ها رو ثبت نام کرده بودن. همیشه هم پشت بچه‌هاشون بودن و ازشون حمایت میکردن. پسر وسطی خانواده هم اسم باباش مارتین بود، ولی همه مارتی صداش میکردن. موقعی که مارتی کلاس 3 بود، یه خانواده جدید اومدن توی محل. خانواده کنت که یه خانواده ایرانی الاصل بودن. در واقع فامیلیشون خیام بود. فرد و فرح خیام، که فرد احساس میکنم فرید بوده. خانواده خیام یا در واقع خانواده کنت یه دختر بزرگ داشتن به اسم لیلا که موقعی که ایران بودن لیلا به دنیا آمده بود. ولی خب موقعی که اومده بودن آمریکا، پسرشون رابرت به دنیا میاد که رابرت رو بابی صدا میکردن. فرد یه کارگزار بورس خیلی موفق و پولدار بود. از این خانواده های خیلی لاکچری، خیلی با کلاس. مامانه مثلا خیلی تیپ های خیلی خوشگل مشکل میزنه، یه سره تو سالن‌های آرایشیه، رو بچه‌هاش خیلی حساسه، بچه‌هاش کلاس پیانو میرن، کاراته یاد میگیرن. درست خانواده پوچیو هم همین مدلی بودن تا حدودی، ولی از نظر ثروت و از نظر موفقیت به گرد پای خانواده کنت هم نمیرسیدن. خانواده پوچیو از اون خانواده‌ای بودن که معتقد بودن بچه در کنار اینکه باید درس بخونه و دنبال موفقیت باشه، ولی در این حال هم باید تفریح بکنه و دنبال آرزوهای خودش بره. ولی خب کنت ها اینطوری نبودن. فرد کنت معتقد بود که بچه ها باید فقط توی مسیری پا بذارن که توش موفقیت و ثروته. و معتقد بودن که چیزی که توش پول نباشه ارزش وقت گذاشتن نداره. از طرفی از اونجایی که ما ایرانی‌ها آدمای خیلی محترمی هستیم و احترام گذاشتن به بقیه هم خیلی واسمون مهمه، خانواده کنت هم روی این مسئله خیلی تاکید داشتن. بابی از سن خیلی کم وقتی که میخواست با بزرگترش صحبت بکنه، هیچ وقت با اسم کسی رو خطاب نمیکرد. آدما رو معمولا با القابی مثل خانم، آقا، با اینجور چیزا صدا میکرد. بابی و مارتی از اونجایی که همسن بودن، هم کلاس شدن، توی مدرسه با هم دیگه دوست شده بودن. بعد از مدرسه هم از اونجایی که خونه‌هاشون نزدیک بود، یک سر با هم بودن. یا داشتن دوچرخه سواری میکردن، اسکیت سواری میکردن. انقدر به هم نزدیک بودن که توی محله بهشون میگفتن دوقلوها، در صورتی که خب از نظر ظاهری هیچ شباهتی به هم نداشتن. بابیچ یه چهره ایرانی طور داشت، چشم ابرو مشکی و پوست تقریبا سبزه، ولی خب مارتی سفید بود و چشاش و موهاش روشن‌تر از بابی بود. همطور که این دوتا بزرگ می شدن، مارتی اصلا انگار رشد نمی کرد. همیشه لاغر مردنی و ریزه میزه بود. ولی خب بابی هیکل درشتی داشت، گردنش خیلی کلوف بود. زورش هم خب از مارتی خیلی بیشتر بود. قد هر دوشون متوسط بود، جفتشون قد بلند نبودن. ولی خب بابی به خاطر اینکه گنده تر از مارتی بود، انگار درشتر و قد بلندتر و بزرگتر به نظر می رسید. و خب شاید این مسائل مهم نباشه، این که طرف چه شکلی بوده، اینجوری بوده اونجوری بوده، ولی خب مهمه توی کیس امروز. به خاطر اینکه به خاطر همین ویژگی‌های ظاهری، بابی معمولا خودشو خیلی از مارتی بزرگتر و بالغتر میدونست. مثلا موقعی که دیگه داشتن به سن بلوغ میرسیدن، این بابی بود که همیشه واسه مارتی تعیین تکلیف میکرد. بهش میگفت که این کار درسته، بریم فلان جا این کارو بکنیم. معمولا توی یه جمعی که میرفتن، همیشه صدای بابی از صدای همه بلندتر بود. بابی به نسبت مارتی خیلی یاغی‌تر بود، تقریبا میشه گفت یکم وحشی بود. از اینایی بود که دوست داشت دعوا بکنه. یکم بچه پررو بود به اصطلاح. همه اینایی که الان دارم بهتون میگم توی سن 10-12 سالگیشونه ها، یعنی همچنان کوچولو موچولو بودن، ولی بابی همچین شخصیتی داشت. دیدید بعضی بچه‌ها دوست دارن یه سری کاستوم تنشون کنن، مثلا لباس اسپایدرمن، لباس بتمن. مارتی هم خیلی خوشش میومد از این چیزا تنش بکنه، ولی بابی بعدش میومد میگفت بابا خجالت بکش، ما مرد شدیم دیگه، از این چیزا نباید تنت بکنی. یا مثلا بازیایی که پسر بچه‌ها انجام میدن و بابی واسه مارتی من کرده بود، میگفت چه معنی داره، ما دیگه بچه نیستیم. برای همینم مارتی کم کم این چیزا رو گذاشت کنار، به خاطر اینکه
خودمونیم، هم از بابی میترسید، همین که دوست نداشت جلوش کم بیاره. بابی همیشه حرفشو به کرسی نشوند. گاهی وقتا با زور، گاهی وقتا با داد، با فوش، بعضی وقتا هم حتی مارتی رو کتکش میزد. استوب کنم اینجا، میدونم احتمالا خیلیاتون میگید مگه شهر هرته، مگه اینا پدر مادر نداشتن. واقعا من توی همچین موقعیتی نبودم که بدونم چه جوریه که یک نفر با آدم زور بگه، مثلا رفیق آدم زور بگه بعد تو هم برفش گوش بدی. من نبودم توی همچین شرایطی. ولی خب از همون بچگی روال اینجوری بود. بابی به مارتی دستور میداد و مارتی هم اجرا میکرد. بعضی وقتا که حرفای بابی روی مارتی اثر نمیذاشت، به مارتی مشت میزد. اوایل مثلا یه دونه مشت میزد، بعد مثلا مارتی تعجب میکرد، ناراحت میشد. بعد بابی میرفتش میگه بابا رفیقمی، من بعد تو که نمیخوام، میدونی که من دوستت دارم، اگه کاری بهت میگم انجام بده به صلاحته. مارتی هم کوتاه میومد. بعد کلا پسرا هم مثلا دخترا نیستن که یکی بزنتشون سری برن به مامانشون بگن، به باباشون بگن. معمولا اون قضیه رو تو دل خودشون نگه میدارن. واسه همین مارتی هیچ وقت نمیرفت به پدر مادرش بگه که بابی داره باهاش چیکار میکنه. همیشه همین مارتی بود که جلوی بابی کوتاه میومد و حرفشو قبول میکرد. نزدیکای خونشون یه ساحل بود. مارتی بعضی وقتا میرفت اونجا موج سواری میکرد. کلا مارتی خیلی موج سواری رو دوست داشت. کم کم به خاطر اینکه بابی هم خوشش اومده بود از این کار، دیگه دوتایی با هم میرفتن موج سواری. البته مارتی توی این مورد از بابی خیلی سر بود، به خاطر اینکه خب لاغر بود. کسایی که موج سواری میکنن خب مثلا اونایی که لاغرترن این کار واسهشون راحت‌تر، سبک‌تره طرف دیگه. به خاطر همینم بقیه موج سوارا احترام خیلی زیادی واسه مارتی قائل بودن، زیاد به بابی محل نمیدادن. و خب بابی اصلا از این موضوع خوشحال نبود، از اونجایی که دوست داشت همیشه خودش برتر باشه، مخصوصا نسبت به مارتی. واسه همین هم حسودیش میشد، به خاطر اینکه مارتی رو جلوی بقیه موج سوارا خراب بکنه. یهو بهش گیر میداد، سرش داد میزد، بهش فحش میداد. یه بار به مارتی گفت برو برام ساندویچ بخر. مارتی هم بهش گفت باشه، پول بده تا برم. بابی هم بهش گفت که پولشو خودت باید بدی. مارتی هم بهش گفت که من خب پول ندارم، اگه بخوای برام بر ساندویچ بگیرم باید پولشو بدی. که همون موقع جلوی بقیه موج سوارا بابی حمله میکنه به مارتی و تا میخوره کتکش میزنه. درسته که مارتی توی خونه نمیگفت که بابی چی کار میکنه باهاش، ولی خانواده‌اش کم کم متوجه شده بودن که انگار یه اتفاقای عجیبی داره واسه مارتی میفته. مارتی بعضی وقتا که با سر و صورت کبود و خونی میرفت خونه، مامانش وقتی که میدیدش خیلی تعجب میکرد، بهش میگفت چی شده؟ کی این بلا رو سرت آورده؟ مارتی هم میگفت که هیچی، داشتیم با بابی شوخی میکردیم، داشتیم بازی میکردیم دیگه، اینجوری شد دیگه. هر بار یه بهونه میومد، مثلا میگفت آره پام گیر کرد، افتادم، سر خوردم. ولی خب مادرش دیگه متوجه شده بود که یه داستانایی هست. از طرفی مارتی خیلی گوشه‌گیر و استرسی شده بود، نمراتش خیلی افت کرده بود. برای همین دیگه خانواده‌هاشون از کلاس هشتم به بعد تصمیم گرفتن این دوتا رو از هم جدا کنن. حالا دلایلشون خیلی جالبه. خب خانواده پوچیو دلایلشون خیلی منطقی بود. اونا میگفتن بابی همش به مارتی زور میگه، کتکش میزنه، اذیتش میکنه. ولی دلایل بابای بابی خیلی عجیب تر بود. فرد کنت معتقد بود که در واقع مارتیه که مشکل داره. میگفت آره مارتی یه پسر بیورزه، بی دست و پای، استرسیه که داره روی بابی تاثیر میذاره، باعث میشه که بابی پسرفت بکنه. موج سواری و این چیزا چیه؟ چرت و پرته، اصلا اینا پولی توش نیست. پسر من باید درس بخونه، با نمرات خوب بره دانشگاه، بعدم پولدار بشه. یعنی اینکه پسرش میگرفته مارتی رو کتک میزده اصلا واسش مهم نبود. خلاصه مدرسه‌هاشون رو جدا کردن و حال مارتی روز به روز از اون موقع به بعد بهتر و بهتر شد. دیگه استرس نداشت، حالش خیلی خوب بود، خوشحال بود. کم کم داشت به زندگی برمیگشت، تا اینکه موقعی که میخواست کلاس بعدی رو ثبت نام بکنه متوجه شد که کلاسای مدرسهش با کلاسای موج سواریش تداخل داره. میدونم خیلی عجیبه، کلاس موج سواری نباید از کلاسای مدرسه مهمتر باشه، ولی به خاطر همین موضوع پدر و مادرش برش میگردونن همون مدرسه‌ای که بابی توش درس میخونه، به خاطر تداخل کلاسای شناش با کلاسای مدرسهش. خیلی مسخره است به نظر من. خب کلاس شناش رو عوض می‌کردید. خلاصه این دوتا دوباره بعد چند سال دوباره هم کلاس میشن. الان دیگه هر دوشون بزرگتر شده بودن. بابی از دید دخترای مدرسه پسر خیلی جذاب و کاریزماتیکی بود، نمرات مدرسش واقعا بالا بود، اعتماد به نفسش خیلی زیاد بود، همیشه رهبر گروه بود، توی جمع همه دوستش داشتن، باش حال میکردن، مهمونی دعوتش میکردن. ولی مارتی تفلک خیلی پسر گوشه گیری بود، اصلا زبون نداشت، نمیتونه صحبت کنه، اصلا اعتماد به نفس اینکه توی جمع بخواد حرف بزنه رو نداشت. برای همینم بابی تصمیم گرفت که به دوستش لطف بکنه.
با خودش مارتی رو میبرد توی این جمع اون جمع تا بالاخره حالا مارتی هم به قول یخش باز بشه و واسه خودش دوست پیدا بکنه. درسته که کار بابی خیلی کار قشنگی بوده، این که تو دوستتو با خودت ببری این ور اون ور که بهش خوش بگذره، ولی اگه بخوای از یه جنبه خیلی منفی و دارک به قضیه نگاه کنیم، به نظر من حداقل اینجور نبوده. بیشتر انگار بابی مارتی رو که یه پسر خیلی ضعیف و گوشه‌گیر بود میبردش توی یه جمع که در واقع خودش بشه بزرگه جمع، به خاطر اینکه واقعا هم جوش شده بود. اخلاق بابی از اون چیزی که بود بدتر شده بود، قلدرتر و یاغی‌تر و پروتر شده بود و قشنگ دیگه خودش رو رئیس مارتی میدونست. توی تمام این سالایی که این دوتا از هم جدا شده بودن، بابی یه تفریح خیلی مفرح و جذاب پیدا کرده بود، دیدن فیلمای اونجوری. موقعی که دوباره با هم کانکت شدن و توی جمع با خودش میبردش، مارتی رو هم با این تفریح آشنا کرد. دیگه کارشون حسابی در اومده بود. دوتایی با هم مینشستن از این فیلم ها نگاه میکردن. ولی خب این فیلمای روابط جنسی معمولی نبود. روابط جنسی از نوع خشن، سکسای خیلی وحشیانه، از اونایی که میگیرن همدیگه رو کتک میزنن، شلاق میزنن، سیاه و کبود و زخمی و خونین و مالین و چه میدونم همدیگه رو خفه میکنن، تناب میبندن دور گردن همدیگه. اصلا خیلی وحشتناک. بعد چیز وحشتناکترش این بود که بیشتر این فیلم ها هم سوژه هاش آدمایی که سن سال بودن، انگار مثلا زیر سن قانونی. موقعی که بابی واسه اولین بار از این فیلم ها واسه مارتی گذاشت که توش یه پسر بچه بود، مارتی حالش واقعا بد شد، به خاطر اینکه این فیلم ها عملا تجاوزن، یعنی فیلم مثبت 18 واسه لذت بردن بعضی از آدما نبودن، واقعا فیلم تجاوز بود. مارتی حالش خیلی بد شد، به بابی گفت که من دلم نمیخواد نگاه کنم. دوتاشون توی خونه تنها بودن. بابی اولش سرش داد زد، گفت خجالت بکش مارتی، که مگه تو بچه‌ای، بیا بشین نگاه کن، خیلی باحاله. موقعی که مارتی میخواست از خونه بره بیرون، از اونجایی که خب زور بابی خیلی بیشتر بود، رفت از یقش گرفتش نشوندش روی زمین، زانوشو گذاشت روی کمرش، شروع کرد به زدنش، مجبورش کرد که بشینه اون فیلمو نگاه بکنه. یا مثلا بابی فیلم رابطه جنسی همجنسگراها رو پلی میکرد، بعد به مارتی میگفت که خیلی کیف میده بشینی رابطه جنسی این همجنسگراهای کثیف رو نگاه بکنی. کم کم با علف آشنا شدن، دوتایی می نشستن علف میکشیدن، از این فیلم ها نگاه میکردن. بعد بابی به مارتی پیشنهاد داد که باش بیاد باشگاه. خب بابی دیگه الان خیلی گنده شده بود، مارتی لاغر بود دیگه، بابی میخواست رفیقش رو هم سطح خودش کنه. بعد خیلی زیاده روی میکردن، مثلا اگه تو حالت عادی بری مثلا باشگاه 1 ساعت ورزش کنی یا مثلا 2 ساعت، اینا مثلا میشد در روز 2 بار میرفتن باشگاه. میخواستن هر چی زودتر هیکل مارتی رو بیارن رو فرم و گندش بکنن. خب مارتی کلا ژن خیلی گنده ای نبود، لاغر بود. آدمای اینجوری وقتی میرن باشگاه، درسته که میتونن خیلی خوب به مرور زمان هیکلشون رو بسازن، ولی خب کار یک شبه نیست. ولی اونا میخواستن خیلی زود نتیجه بگیرن، برای همینم بابی مارتی رو با سلاح مخفی خودش آشنا کرد، استفاده کردن از استروید. استروید یه هورمونیه که ورزشکارا، البته نه همشون، بعضیاشون به خاطر اینکه حالا زودتر گنده بشن، زودتر نتیجه بگیرن، به خودشون تزریق میکنن به صورت آمپوله. ولی خب اونجوری که من متوجه شدم، چون من اطلاعات خیلی زیادی در مورد این چیزا ندارم، چیزی که دارم بهتون میگم از توی گوگل خوندم، حالا اگر اشتباه بود لطفاً توی کامنت ها تصحیح بکنید. عوارض خیلی بدی داره. یکی از بدترین عوارضش هم اینه که خب اون کسی که مصرف میکنه به مرور خیلی پرخاشگر میشه. دخترها خیلی جذب ظاهر بابی میشدن، از هیکلش خیلی خوششون میومد. ولی خب بابی پسر خیلی بی‌تربیتی بود، از اونایی هم بود که موقعی که با یه دختر دوست میشد، همون لحظه آشنایی میخواست کار خوش رو انجام بده. برای همینم خب دخترها زیاد باهاش نمیمونه. حالا بعضیا هم تو تلاش گیر میافتادن، ولی خب معمولا کسی با بابی نمیموند. اما از اون طرف مارتی اصلا اعتماد به نفس اینو هم نداشت حتی بره واسه خودش دوست دختر پیدا بکنه. البته اینکه دخترها با بابی نمیموندن واسش اصلا مهم نبود، به خاطر اینکه رنگ به رنگ دوست دختر عوض می‌کرد، اصلا هم دنبال یه رابطه درست حسابی نبود، فقط هدفش رابطه جنسی بود. به خاطر استفاده کردن از همون استروید هم اخلاقش روز به روز بدتر میشد، خیلی پرخاشگر بود، زود از کوره در میرفت. البته کیسه بوکسش هم معمولا مارتی بود. برای همینم به خاطر هیکل گندش و اعصاب خط خطیش معمولا کسی خودش رو با بابی در نمینداخت. الان که دیگه بزرگم شده بودن، بابی همچنان مارتی رو به بهونه‌های مختلف کتک میزد. باز دوباره موقعی که مارتی برمیگشت خونه، خانواده‌اش این چیزا رو میدیدن، بهش میگفتن که کی این کارو باد کرده، نکنه بازم کار بابیه. تا دیگه مارتی خونش به جوش اومد. یه روز خانواده‌شو نشون، گفت که تو رو خدا بیاین این محله بریم، کلا از این شهر بریم، من اینجا رو دوست ندارم. خب کار پدر و مادرش همون شهر بود، نمیتونستن از شهر برن.
برای همینم تصمیم گرفتن که مارتی رو بفرستن پیش عمش نیویورک اونجا زندگی بکنه. مارتی هم خیلی خوشحال شد. حالا چی شد که خانواده مارتی کلا قبول کردن که بفرستنش نیویورک؟ به خاطر اینکه مارتی هم خیلی اخلاقش بد شده بود. از اونجایی که زورش به بابی نمیرسید، دیگه تصمیم گرفته بود بشه مثل خودش، بشه همدست بابی، با هم دیگه برن بقیه رو اذیت کنن. مارتی که هیچ وقت آزارش به مورچه هم نمیرسید، با بابی میرفتن همکلاسیاشون رو اذیت میکردن، کتکشون میزدن، مثلا یهو توپ بسکتبال رو برمی داشتن قایمکی میکوبیدن تو سر یه نفر. بعد دیگه مدرسه والدینشون رو خواستن. موقعی که خانواده پوچیو و خانواده کنت توی مدرسه دوباره با هم دیگه چش تو چش شدن، دقیقاً مثل دوتا سعیدا بود تو دردسرای والدین. موقعی که متوجه شدن که هر دو تا خانواده رو به یه دلیل مشترک خواستن، فهمیدن که دیگه بچه‌هاشون دارن پاشون از گیریمشون درازتر میکنن. برای همینم خانواده پوچیو تصمیم گرفتن که مارتی رو بفرستن نیویورک. مارتی رفت نیویورک خونه عمش، ولی خب 4 ماه بعد دلش طاقت نیاورد و دوباره برگشت هالیوود. نمیدونم واقعا چرا این کارو کرد، وقتی که اونجا دیگه از دست بابی در امان بوده. چرا برگشته؟ خودش که میگه دلش نشده بوده واسه خانواده‌اش. نمیدونم، ولی من احساس میکنم شاید بیشتر دلش واسه کتکا و اذیت‌های بابی تنگ شده بوده. نمیدونم، شاید دچار سندروم استکهلم شده بوده. موقعی که مارتی دوباره برگشت شهر خودشون، از اونجایی که زیاد به درس علاقه نداشت، ترک تحصیل کرد و دیگه مدرسه نرفت. ولی خب ارتباطش با بابی رو دوباره از سر گرفت. موقعی که فرد کنت متوجه شد که بابی و مارتی دوباره با هم دیگه در تماسن، خیلی اعصابش خورد شد. به بابی گفت که ببین، اگه باز با این پسره بخوای بری موج سواری و دنبال مسخره بازی و از درس و کار و زندگی عقب بمونی، جمع میکنیم میریم ایران. البته اینو نگفت، گفت که این شهر میریم. بابی هم از اونجایی که خیلی اونجا رو دوست داشت، به هیچ عنوان حاضر نبود که از اون شهر برن. برای همین واسه اینکه دیگه باباش کوتاه بیاد و بهش گیر نده، وانمود کرد که با مارتی در تماس نیست. بعدم رفت توی یه دلی مارکت مشغول به کار شد. ولی خب باباش خبر نداشت که بابی مارتی رو هم با خودش برده سر کار. الان دیگه دوتایی داشتن تو دلی مارکت با هم دیگه کار میکردن. توی فروشگاه هم دست بردار نبودن و تا میتونستن سر به سر بقیه میذاشتن. یه بار یه آقای اومده بود اونجا خرید کرد که اتفاقا معلول ذهنی هم بود. موقعی که داشت از فروشگاه میومد بیرون، این دوتا پشت بوتا قایم شده بودن، با یه توپ چند بار به سر اون مرد بیچاره ضربه زدن. همچنان باشگاه میرفتن، فیلم نگاه میکردن، علف استفاده میکردن و استروید هم در کنارش مصرف میکردن. تا اینکه دیگه کم کم متوجه شدن که حسابی خوش هیکل و دخترکش شدن. با خودشون گفتن که حیف این اندامای زیبای ما نیست که لباسای انقدر معمولی تنمون میکنیم. باید بریم واسه خودمون یه سری لباس خفن و عینک آفتابی و اینجور چیزا بگیریم. ولی خب پولی نداشتن. درسته که وضع پدر مادرشون خوب بود، ولی خب اونا بهشون پولی نمیدادن دیگه، چون اینا الان داشتن تو فروشگاه کار میکردن، بعد خودشون خرج خودشون رو میدادن. واسه همینم از ماشینای کنار خیابون دزدی میکردن تا اینکه بالاخره دستگیرشون کردن. ولی خب به خاطر اینکه سنشون کم بود، آزادشون کردن. تا اینکه بابی یه فکر جدید به سرش زد. از اونجایی که پدر مارتی توی یه شرکت استودیویی و تجهیزات فیلمبرداری کار میکرد، بابی به مارتی گفت که بیا ما هم فیلم بسازیم، فیلممون رو بفروشیم، اینجوری خرج خودمون رو در بیاریم، تازه خیلی هم فروش داره، سری پولدار میشیم. دیگه خلاصه مارتی رفت از باباش یه دونه دوربین گرفت و تصمیم گرفتن که ساختن فیلم رو خیلی زود شروع کنن. ولی خب نه هر فیلمی. قصدشون این بود که فیلمای اونجوری بسازن، فیلمای مثبت 18، وحشیانه و البته در رابطه با همجنسگرایان مرد. به خاطر اینکه اون دوران این فیلم‌ها خیلی رو بورس بود، بنا به هر دلیلی مردم دوست داشتن فیلم مثبت 18 همجنسگراها رو نگاه بکنن. ولی خب نمیشد بی حساب کتاب یهو فیلم سازی رو شروع کرد. بابی به مارتی پیشنهاد داد اول یه مدت برن توی این بارهای مخصوص همجنسگراها خودشونو یه زوج همجنسگرا جا بزنن، برن اونجا ببینن کلا همجنسگراها چی جورین، چی کارا میکنن، که فیلماشون خب خیلی قشنگتر و طبیعی‌تر در بیاد. تا اینکه یه روز که رفته بودن به یکی از همین بارهای همجنسگراها، متوجه شدن که گوشه بار یه جایگاه رقص آماتوره. از این میله ها هستن، جایگاه رقص میله، که هر کسی میتونست بره اونجا برقصه. اینطور نبود که فقط مختص افراد خیلی حرفه‌ای باشه. اون لحظه بابی با خنده به مارتی گفت برو دور میله برقص، کم مثلا بخندیم. مارتی هم قبول کرد. این بار زوری در کار نبود، خودش هم دوست داشت کم بخنده. خلاصه مارتی رفت دور میله شروع کرد رقصیدن. هم موقع همجنسگراهایی که توی بار بودن چششون افتاد به مارتی. خب مارتی پسر خوش قیافه‌ای بود، هیکلش هم خوب بود. تمام همجنسگراهای بار یهو اومدن دور میله جمع شدن، خیلی خوششون اومده بود. بعضیاشون به مارتی پول دادن، همشون تشویقش میکردن، واسش سوت میزدن. ولی خب بابی از دیدن این صحنه اصلا خوشش نیامد. به خاطر اینکه تا الان متوجه شدید
بابی از همجنسگراها خوشش نمیاد. اون لحظه هم از تصور اینکه رفیقش داره همجنسگراها رو سرگرم میکنه احساس خیلی بدی بهش دست داد. یه لحظه هم با خودش حس کرد نکنه مارتی از این کار خوشش بیاد بخواد همجنسگرا بشه، حالا یا با یه نفر دیگه یا از اون بدتر یهو به بابی حس پیدا بکنه. برای همینم بابی مارتی رو صدا کرد، گفت بیا پایین. مارتی صداشو نشنید اولش. بابی دوباره صداشو برد بالاتر، بهش گفت میگم بیا پایین. مارتی فکر کرد بابی داره شوخی میکنه، برگشت نگاش کرد، خندید، همچنان به رقصیدن ادامه داد تا اینکه دیگه بابی خونش به جوش اومد. رفت مارتی رو از جایگاه کشید پایین و بدترین کتک عمرش رو به مارتی زد. اعتقاد بابی این بود که ما باید از همجنسگراها پول در بیاریم ولی خودمون نباید قاطی این داستانا بشیم. مثل بعضی از این خلافکارای مواد فروش هستن که خودشون اصلا مواد استفاده نمیکنن. خب الان که دیگه ایده اولیه به ذهنشون رسیده بود و میدونستن میخوان چی کار بکنن، باید دنبال یه هنرپیشه واسه فیلماشون میگشتن، چون که نمیخواستن خودشون توی این فیلم‌ها بازی کنن. تا بالاخره یه هنرپیشه به اسم هری پیدا کردن. البته این آقا هنرپیشه نبود. هری یه آقای سنبالای همجنسگرا بود که توی یکی از همین بارایی که بابی و مارتی رفت و آمد میکردن باشون آشنا شده بود. از همون لحظه‌ای که این دوتا چششون به هری افتاد فهمیدن که هری میتونه گزینه خیلی خوبی واسهشون باشه، به خاطر اینکه هری خیلی هم مارتی خوشش اومده بود. بابی و مارتی موقعی که میرفتن بار همجنسگراها وانمود میکردن که گین. موقعی هم که هری رو دیدن رفتن نشستن کنارش، شروع کردن باش لاس زدن تا هری باور کنه که این دوتا هم مثل خودشن. خلاصه رفتن خونه هری و همون موقع مارتی نشست کنارش، شروع کرد باش لاس زدن، سرشو یعنی یه جورایی گرم کرد. بابی هم رفت خونه رو خالی کرد، هرچی پول و وسیله گرون قیمت توی اون خونه بود و دزدید. با وجود اینکه چند بار این کار رو انجام دادن و اتفاقا هری هم متوجه شد که این دوتا دارن ازش دزدی میکنن، ولی اتفاق خاصی نیفتاد، فقط دعواشون شد، یکم کتککاری کردن. ولی خب در آخر هری قبول کرد که توی فیلمی که این دوتا میخواستن درست کنن بازی کنه. البته هری خوشحال بود به خاطر اینکه فکر میکرد که هم قراره بهش پول بدن در ازای اون نقشی که قراره بازی کنه، هم این که دیگه واقعی میتونه با مارتی رابطه جنسی داشته باشه. اصلا روش هم خبر نداشت که این دوتا همجنسگرا نیستن. خلاصه روز موعود فرا رسید. واسه فیلمشون حتی یه اسم انتخاب کرده بودن، تاف بویز یا پسران سرسخت یا پسران خشن. ولی خب نه ایده ای داشتن، نه فیلمنامه ای، نه دکور درستی، نه تجهیزاتی. خودشون بودن و یه دونه دوربین. هری رو نشوندن وسط اتاق، دوربین رو گذاشتن جلوش. کل فیلم اینجوری بود که هری باید خود ارضایی میکرد جلوی دوربین. از اون پشتم این دوتا بهش میگفتن که الان این کارو کن اون کارو کن، به خاطر اینکه یه سری آلت مصنوعی هم گذاشته بودن کنار دستش، بهش میگفتن که حالا اونو بردار، فلان کارو کن، این کارو کن، اون کارو کن. احساس میکردن که دارن یه فیلم مثبت 18 رو کارگردانی میکنن. خلاصه در نهایت یه فیلم آشغال بیکیفیت درجه چندم ضبط کردن که به خیال خودشون خیلی فیلم خفنی از آب در اومد. ولی خب نه پولی به هری پرداخت کردن و نه هری به اون چیزی که میخواست رسید، نتونست با مارتی رابطه جنسی داشته باشه. راه افتادن توی مغازه‌های محلی که فیلمای اینجوری میفروشن، ولی هیچ مغازه‌داری حاضر نشد این فیلمو ازشون بخره. خب من این فیلمو ندیدم، اگر موجود هم باشه اصلا علاقه ای ندارم که ببینم، ولی اونجوری که میگن یه فیلم خیلی بیکیفیت بوده، صداش خیلی کم بوده، اصلا انگار میکروفون نداشتن، صداش خیلی بیکیفیت بوده، بعد حرکات آماتور خیلی بد. هری سنش بالا بوده، مثلا خب معمولا کسی دوست نداره توی همچین فیلمایی آدم سن بالا و آماتور ببینه دیگه. اینجور فیلم‌ها معمولا خیلی قوی از آب در نمیان. خلاصه که هیچ کس اون فیلمو ازشون نمیخره و پروژه پسران سرسخت با شکست مواجه میشه. ولی خب از اون طرف بابی نگران یه مسئله خیلی مهم بود. همونطور که گفتم از قبلتر یکم استرس به جونش افتاده بود که نکنه این کارهایی که دارن میکنن باعث بشه که مارتی به همجنسگراها تمایل پیدا کنه یا خودش تبدیل بشه بهش یا حتی به مارتی حس پیدا کنه. برای همین هم تصمیم گرفت که خیلی زود دست به کار شه و مارتی رو با یه دختری چیزی آشنا کنه که یه وقت به سرش نزنه بخواد همجنسگرا بشه. طبق معمول تو این موردم حرف بابی بود، همیشه بهترینا مال بابی بود. مثلا با دو تا دختر که دوست می‌شدن، اون خوشگل‌تره، اون خوش‌اندام‌تره مال بابی بود، اون یکی مال مارتی. البته جدای از این مورد بابی و مارتی خیلی با هم دیگه تفاوت داشتن، هم از نظر اعتماد به نفس، یعنی خب بابی خیلی اعتماد به نفسش بیشتر بود، هم از نظر ظاهر بابی بیشتر مورد پسند دخترها بود. از اون طرف بابی تونسته بود دیپلم مدرسه‌شو بگیره، کلی هدف داشت واسه آینده،
ولی خب مارتی ترک تحصیل کرده بود و گاهی وقتا فقط میرفت همون موج سواریشو انجام میداد. از اون طرف بابی پولایی که توی دلی مارکت تونسته بود کار کنه رو جمع کرده بود، تونسته بود یه ماشین کامرای خوشگل واسه خودش بخره و یعنی میشه گفت هر دختری هم که اینا رو میدید اون خفن‌تره، اون خوشگل‌تره، اتوماتیک جذب بابی میشد. تا اینکه یه روز که سر کارشون توی دلی مارکت بودن با لیسا کانلی و الیس ویلیس آشنا شدن که الیس رو همه الی صدا میکردن. اگه بخوام خیلی خلاصه در مورد این دوتا دختر توضیح بدم، لیسا یه دختر تقریبا میشه گفت توپل مپل و کوچولو موچولو بود، قدش یعنی خیلی بلند نبود، اعتماد به نفس پایین، از اینایی که خیلی تو رویا سپری میکنه، توی اتاق خوابش عکس بازیگرای معروفو زده، همیشه فکر میکنه که وای آیا یه روزی میرسه که یه پسر خوشگل با من دوست بشه. ولی خب از اون طرف علی خیلی اعتماد به نفس داشت، کلا دختر خوشگلی بود. بعد اینکه وضع مالیش خیلی خوب بود. بعد نیست خیلی عجیبیه، من واقعا ندیده بودم همچین چیزی. لیسا و علی تقریبا یه جورایی رابطهشون مثل رابطه بابی و مارتی بود، یعنی علی روی لیسا یکم کنترل داشت. حالا اینش بکنار، علی از اینایی بود که دوستاشو با خودش میبرد بیرون، براشون خیلی خرج میکرد. حالا خب بعضیا هستن در حد مثلا غذا و این چیزا توی جمع خرج میکنن، ولی نمیدونم خیلی عجیب بود. علی رفیقاشو میبرد بیرون، براشون مثلا لباس میخرید. اتفاقا اون روزی هم که پسرا رو تو دلی مارکت دیدن، لیسا رو آورده بود داشت واسش بیکینی میخرید. موقعی که این 4 نفر با هم آشنا شدن، طبق معمول، طبق چیزی که میدونید، بابی علی رو برداشت واسه خودشون. علی یه بلوند قد بلند خوش‌هیکل و جذاب بود و خب لیسا که یه دختر خیلی معمولی بود نصیب مارتی شد. همونجا شماره رد و بدل کردن، قرار شد که خیلی زود قرار بذارن و همدیگه رو ببینن. مارتی اصلا از این که بابی واسش تعیین تکلیف کرده بود و لیسا رو واسش انتخاب کرده بود خوشحال نشد، از لیسا خوشش نیومده بود. ولی خب چاره ای نداشت، مجبور شد که مثل همیشه کوتاه بیاد و حرف بابی رو قبول کنه. تا اینکه یه روز با هم دیگه قرار گذاشتن و 4 تایی با ماشین بابی رفتن بیرون. بابی پشت فرمون بود، مارتی کنارش، دخترها هم نشسته بودن عقب. تو ماشین مشروب خوردن، ماریجوانا مصرف کردن. یعنی تو قرار اول این کارا رو انجام دادن و بجز اون همون موقع بابی برگشت به دخترها گفت که وقتشه که 2 به 2 بشیم. دوست دختر خودشو، همونی که خودش انتخاب کرده بود، علی رو بهش گفت بیا جلو بشین. به مارتی هم گفت برو عقب پیش دوست دخترت بشین، که خیلی به نظر من به عنوان قرار اول چه قرار عجیب غریبیه واقعا. ولی خب وقتی که تو قرار اول با یه نفر میری مارجوانو مصرف میکنی، مثلا الکل میخوری، خب توقع باید داشته باشه که چیزای دیگه هم برات اتفاق بیفته. به خاطر اینکه موقعی که علی رفت صندلی جلو نشست، بابی خیلی مست بود، دستشو گذاشت روی سر علی، اینطوری سرشو آورد پایین، یعنی سرشو گرفت کشوندش سمت شلوار خودش، که دیگه میدونید میخواسته چی کار بکنه، که علی خیلی عصبانی شد. بعد اینجا خیلی عجیبه، علی عصبانی شد، شروع کرد داد فریاد کردن، بهش گفت که کثافت داری چی کار میکنی. ولی خب همون موقع همدیگه رو بوسیدن. همون موقع هم لیسا و مارتی صندلی عقب نشسته بودن، اونا هم داشتن ماچو بوسه میکردن و لیسا از خوشحالی تو پوست خودش نمی گنجید. اصلا فکرشو نمی کرد که یه روز یه پسر شبیه مارتی باهاش دوست بشه. البته این چیزیه که خودش داشت بهش فکر میکرد، وگرنه حالا مارتی همچین توفه‌ای هم نبود. لیسا با مادرش زندگی میکرد. موقعی که خیلی سنش کم بود باباش ولشون کرده بود و رفته بود. مادر خیلی سخت کار میکرد، دوست نداشت که دخترش کم بودی رو توی زندگی حس بکنه. سعی میکرد تا جایی که میتونه همه چی واسش فراهم کنه، حتی واسش یه ماشین کوچولو موچولو و جمع جور هم خریده بود. ولی خب لیسا همیشه یه عقده هایی توی وجودش بود. یکی از عقده هایی هم که همیشه داشت همونی بود که گفتم، همیشه دوست داشت که یه پسر خیلی جذاب بیاد سمتش. خیلی هم زودرنج و حساس بود، به خاطر همین هم مادره معمولا به حرفش گوش میداد، هر کاری که میخواست واسش انجام میداد. موقعی هم که واسه اولین بار لیسا مارتی رو برد خونشون که به مامانش معرفی کنه، مامانه تو نگاه اول خیلی خوشحال شد، گفت وای یه پسر خوش قیافه جذاب اومده با دخترم دوست شده، دخترم خوشحاله اونا. ولی یه چند باری که مارتی رو دید متوجه شد که مارتی اصلا پسر درستی نیست. خب درسته تا الان من یه جوری واسه شما این دوتا رو به تصویر کشیدم که مارتی انگار یه پسر خیلی مظلومه، بابی یه آدم قلوره همیشه روش تاثیر میذاره، ولی حقیقتا مارتی هم اصلا آدم درستی نبود. به هر حال حالا چه بابی مقصر باشه چه نباشه، مارتی پسر خیلی بی‌تربیت و خیلی قلدری بود. ولی خب مادر لیسا موقعی که دید دخترش کنار این پسر خوشحاله حرفی بهش نزد. از اون طرف داستان زندگی علی خیلی عجیب غریب تر از لیسا، چون کلا همین خرید کردن واسه دوستاش به نظر من خیلی عجیبه، چه برسه به اینکه بخوام از بچگیش واسهتون بگم.
اونم بچه طلاق بود، از سن خیلی کم پدر مادرش جدا شده بودن. و یه چیزی که واقعا مغز من سود کشید، با وجود اینکه شنیده بودم قبلتر همچین چیزیو، ولی خب هر بار این چیزا رو میشنوم واقعا تعجب میکنم، اینه که علی از سن 12 سالگی اولین رابطه جنسی شد تجربه کرد. از 12 سالگی تازه با مردهای مختلف، یعنی پارتنرهای جنسی خیلی مختلف داشت از سن 12 سالگی. علی 14 سالگی از خونه فرار کرد و تنفروشی میکرد. بعد یه مدت برگشت خونه، متوجه شد که مادرش با یه مرد خیلی ثروتمند ازدواج کرده. ناپدری علی مرد خیلی خوبی بود. به خاطر اینکه علی دوباره برنگرده سمت تنفروشی، همه کار واسش میکرد. یه کارت اعتباری پروپیمون همیشه دست علی بود. باهاش میرفت واسه خودش خرید میکرد. انقدر اون پولا زیاد بود که دیگه نمیدونست چیکار بکنه، میرفت واسه دوستاش خرج میکرد. حالا اینکه چرا واسه دوستاش انقدر افراطی خرج میکرد، چون که معمولا کسی با علی دوست نمیموند. به خاطر اینکه خب وجهش خیلی پیش مادرای دوستاش خراب بود. مثلا مادرای دوستاش میگفتن که ما دوست نداریم دخترمون که سنش هم کمه با علی بگرده. کسی که از 12 سالگی مثلا داره رابطه جنسی داره مثلا 14 سالگی تنفروشی میکنه، خب مادرها معمولا همچین چیزی رو دوست ندارن. برای همین یه جورایی باج میداد انگار که دوستاشو واسه خودش نگه داره. علی الان که دیگه برگشته بود خونه، پولم در اختیارش بود، ولی همچنان دم به دقیقه با مردای مختلف رابطه داشت. مادرم به خاطر اینکه بتونه کمکش کنه آدم بشه، دست از این کارش برنداره، با خودش میبردش کلیسا. تا اینکه تو کلیسا علی با یه پسره آشنا شد که بعد چند وقت علی ازش باردار شد و مجبور شدن ازدواج کنن. ولی به محض اینکه بچه‌شون به دنیا اومد از هم دیگه جدا شدن. علی هم بچه‌شو داد به مادرش و بهش گفت که تو بزرگش کن. خودش هم فقط با ماشینی که پدر مادرش واسش خریده بودن میرفت پی یللی تللی. لیسا انقدر غرق در عشق مارتی شده بود که یک ثانیه ازش جدا نمیشد. حتی رفته بود واسه جفتشون با کارت اعتباری مادرش پیجر خریده بود، چون اون موقع خب موبایل نبوده، هر کسی هم پیجر نداشته. برای جفتشون رفته بود پیجر خریده بود که بتونه هر موقع میخواد با مارتی در تماس باشه. یک ثانیه از مارتی جدا نمیشد. اصلا عشق چشاشو کور کرده بود. یه چند وقتی از رابطهشون گذشته بود که یه روز لیسا اومد خونه، دست و پاش صورتش پر خون و کبود بود. مامانش بهش گفت چی شده، ولی لیسا هیچی نمیگفت. یه چند دقیقه بعد لیسا داشت با تلفن با مارتی صحبت میکرد، داشتن باشه تلفن با هم بحث میکردن. مادر لیسا رفت تلفن رو از دست لیسا گرفت، به مارتی گفت بگو ببینم تو دختر منو زدی یا نه. که مارتی هم همون موقع پشت تلفن بهش گفت که خانم، تنها چیزی که میتونم بهت بگم اینه که تو یه خوک گنده‌ای، دخترت هم از تو بدتر. مادر هر کاری کرد که به لیسا بفهمونه که این پسر به درد تو نمیخوره، این هم مغروره، هم بی‌تربیته، هم کتکت زده. حالا همه اینا به کنار، به نظر من اگه یه نفر به خودت توهین کرد، اوکی مختاری هر کاری دلت میخواد بکنی، ولی اگه کسی به مادرت توهین کرد وایسادی نگاش کردی، به نظر من یه فکری به حال خودت بکن. لیسا انقدر مارتی رو دوستش داشت که رفته بود از کارش استعفا داده بود که 24 ساعت بشینه ور دل مارتی. بعضی وقتا هم موقعی که پدر مادر مارتی خونه نبودن میرفتن خونهشون. البته این خلوتای 2 نفره هیچ وقت اون خلوت 2 نفره که لیسا توقعشو داشت نبود. خب درسته که علی با بابی دوست شده بود، ولی به خاطر رفتارهای خشن بابی خیلی زود باهاش تموم کرد. به خاطر همینم موقع‌هایی که مارتی و لیسا تو خونه مارتی تنها بودن، همیشه بابی هم اونجا نشسته بود. یه جورایی مزاحم خلوت 2 نفرشون بود. لیسا هم اومد یکی از دوستاشو واسه بابی جور کرد که موقعهایی که میره خونه مارتی حداقل بابی سرش گرم باشه بره اون ورتر. که همینجا بگم که واقعا دخترای مثل لیسا اصلا قابل اعتماد نیستن، اصلا دوست خوبی نیستن. اینکه تو بخوای دوست تو با دوست به سرت آشنا کنی چیز بدی نیست، خیلی هم باحاله به نظرم، ولی اگه بدونی طرف آدم به درد نخوریه بعد دوست تو بری باش دوست کنی، تو اصلا دوست خوبی نیستی. تفریح این 4 نفر این بود که توی خونه مارتی می نشستن، فیلمای اونجوری میذاشتن و نگاه میکردن. خب دخترها خوششون نمیومد. اون اوایل میگفتن ما بدمون میاد، این چیه، مثلا که اون رابطه ها از نوع رابطه خشن بود دیگه. بعد حالا این هیچی. یه بار بابی میاد فیلم پسران سرسخت رو واسهشون میذاره، همون فیلم آباتوری که خودشون گرفته بودن، که جفت دخترها میخواستن اصلا اوق بزنن، خیلی بدشون اومده بود، میخواستن از خونه برن بیرون. بابی رفت در رو قفل کرد، بهشون اجازه نداد برن بیرون. البته میگم آدم اگه بخواد فرار کنه میتونستن داد بزنن یا میتونستن زنگ بزنن به پلیس، ولی خب دخترها خودشون هم بعدشون نمیومد. دخترها موندن، یه 2 روزی هم اونجا بودن، تا اینکه یه روز بابی به یه چیز الکی گیر داد، مارتی رو شروع کرد تا سر حد مرگ کتک زدن.
بعدم به دخترها گفت که مهمونی تمومه، برید خونه‌هاتون. از اونجایی که لیسا دیگه 24 ساعت چسبیده بود به مارتی، علی واسه خودش یه دوست جدید پیدا کرده بود، یه دختر 17 ساله به اسم هدر، که خب هدر رو هم میبرد واسش خرید میکرد. هدر یه دختر خیلی ریزه میزه و کوچولو موچولو بود که اصلا سرگذشت هدر که دیگه اصلا اشک آدمو در میاره، هم خیلی ترسناکه هم خیلی ناراحت کننده. پدر بزرگ هدر الکلی بود و مادر بزرگشو زده بود با چکش، کشته بود. 2 روز تمامم کنار جسد مادر بزرگ خوابیده بود. تو تمام این 2 روزم با جسد رابطه جنسی داشته. مادر هدرم راه باباشو پیش گرفته بود و اونم الکلی شده بود، با مردای مختلف رابطه داشت. تو همون رابطه هاش هم بود که خودش هم نمیدونه از کی هدر رو به دنیا میاره، از یه مرد دیگه هم یه پسر دیگه به دنیا میاره. چیزی که هدر یادشه اینه که همیشه هدر و برادر کوچیکش و مادره از این خونه به اون خونه آواره بودن، از خونه این مرد به خونه اون مرد. مادره وقتایی که مس میکرد به بچه‌هاش میگفت که بشینید کنارم، میخوام واسهتون قصه تعریف کنم. بعد به جای اینکه واسهشون شنگول منگول و شنل قرمزی و اینجور چیزا تعریف کنه، میشست اظهارات باباش توی دادگاه قتل مادرش رو واسهشون تعریف میکرد. همینم شد که هدر رو آورد به مواد و الکل و رابطه‌های جنسی یه شبه. هدر توی یه فروشگاه خیلی اتفاقی با علی آشنا شده بود. علی متوجه شد که هدر وضع مالی خیلی خوبی نداره. واسه همینم چند روز بعد از اینکه با هم دیگه دوست شدن، یه بار بردش فروشگاه و $500 واسش لباس خرید. هدر هم از اونجایی که نه خونه درستی داشت نه پولی داشت، یه جورایی خیلی وابسته علی شده بود. علی چند وقت بعد هدر رو برد خونه خودشون. هدر اصلا دهنش وا مونده بود. یه خونه خیلی لوکس، وسایل خیلی گرون. اتاق علی از این اتاقایی بود که آرزوی هر دختری بود. علی بعد از اینکه از بابی جدا شده بود، با یه پسر 17 ساله به اسم دانی سمنتک دوست شده بود. دانی اختلال یادگیری داشت و اصلا آدم باهوشی نبود. از مدرسه به خاطر همین اخراجش کرده بودن. مواد مصرف میکرد، الکل میخورد. خیلی پسر باحالی بود، یعنی از اونایی بود که توی جمع همه رو میخندود، ولی معمولا همیشه به قولی های بود، همیشه مواد زده بود. علی هم شده بود شوگر مامیشو از شیر مرغ تا جون آدمیزاد واسش فراهم میکرد. خلاصه اینا رو گفتم که فقط یه جمله رو بگم. به خاطر همین دلیل‌هایی که تا الان متوجه شدید، هدر و دانی شدیداً به علی وابسته بودن، به خاطر اینکه تقریبا میشه گفت زیر بلیتش بودن. هدر حتی یه مدت کرک مصرف میکرد و مادرش تونست ببرتش کلینیک و ترکش بده. تنها کار مفیدی که تو تمام این سال مادر واسش کرده بود همین بود. یه روز لیسا با علی تماس گرفت، بهش گفت که بابی سراغتو میگیره، کاش میشد بیای سمتمون با هم دیگه بریم بیرون. البته لیسا از انجام دادن این کار یه دلیل خیلی بزرگ داشت. تو 5 ماه گذشته که لیسا و مارتی با هم دوست شده بودن، اخلاق مارتی روز به روز بدتر میشد. با لیسا بدرفتاری میکرد، کتکش میزد. لیسا معتقد بود که مارتی خیلی پسر خوبیه. این اخلاقای بدش هم تأثیر رابطش با بابیه. بابی همیشه لیسا رو مسخرهش میکرد، بهش میگفت خیکی، میمون. حتی یه سری که همشون مس کرده بودن، دوتایی لیسا رو لختش کردن، نوبتی با کمربند کتکش میزدن، بعدم نوبتی بهش تجاوز کردن. یعنی لیسا، اینو هم از چشم بابی میبینی؟ این که دوست پسرت وایستاده اونجا عین علم، اجازه داده رفیقش کتکت بزنه بعدم به تجاوز کنه، باز هم اینا رو از چشم بابی میبینی؟ موقعی که لیسا به علی گفت که بابی میخواد ببینتت، با وجود اینکه علی همچنان با دانی دوست بود، ولی هدر رو سوار کرد و با هم دیگه راه افتادن رفتن سمت لیسا. هدر رو گذاشتن خونه مادر لیسا و بعد دوتایی رفتن سمت پسرا. 4 تایی توی خونه بابی بودن. بابی دست علی رو گرفت و با خودش برد توی اتاقش، بدون اینکه رابطه جنسی داشته باشن، بدون اینکه بابی دوباره بد اخلاقی کنه، زور بگه، بخواد به زور کاری انجام بده. واسه یه اولین بار نشست روبروی علی و شروع کردن با هم دیگه صحبت کردن، حرفای معمولی. علی از بچگیش گفت، حتی به بابی گفت که یه بچه داره که پیش پدر و مادرشه. بابی هم از آینده گفت، از تصمیمایی که داره. بهش گفت که آره میخوام برم کالج، بعدش میخوام برم مغازه بزنم و خلاصه اون لحظه بود که علی با خودش گفت که نه، بابی اونقدر پسر بدی نیست، حالا اگه بگیریش به حرف پسر خوبیه. ولی خب چند دقیقه نگذشته بود که بابی رفت تلویزیون اتاقش رو روشن کرد و فیلم پسران سرسخت رو گذاشت. یعنی من نمیدونم چرا اینا انقدر دنبال تماشاچی واسه همچین فیلمی بودن. علی اون لحظه که فیلمو دید جیغ زد، به بابی گفت خاموشش کن، من بدم میاد از این چیزا. ولی بابی بهش گفت که توهین نکنی، فیلمو من ساختم، باید بشینی نگاه کنی. علی بهش گفت که اصلا من میخوام برم. علی دیگه خسته شد، از جاش بلند شد که از اتاق بره بیرون که بابی گرفتش، خوابوندش روی تخت و به زور بهش تجاوز کرد. بعدش علی انقدر عصبانی شد که رفت هدر رو برداشت و دوتایی برگشتن خونه. لیسا متوجه شد که نقشش با شکست مواجه شده و نتونست دوباره علی و بابی رو با هم دیگه کانکت بکنه.
همون موقع هم بود که فهمید از مارتی بارداره. الان که دیگه فهمیده بود بارداره، بیشتر به تکاپو افتاده بود. با خودش میگفت که مارتی پدر بچه‌مه، شاید اصلا یه روزی ما با هم ازدواج هم بکنیم. ولی تا زمانی که بابی هست، آب خوش از گلوی هیچ کدوممون پایین نمیره. یه روز که لیسا و مارتی دوتایی داشتن با هم دیگه صحبت میکردن، لیسا بهش گفت مارتی چرا اجازه میدی که بابی این کارا رو بهت انجام بده؟ مارتی رفت توی فکر. به لیسا گفت که ببین از بچگی اینجوری بوده، اون زورش از من بیشتره، اون بیشتر از من حالا میفهمه، بعد ما رفیقیم. درسته که اوایل در حد مشت و اینا بود، ولی خب دیگه به کتک زدناش و حرفاش عادت کردم، به خاطر اینکه حقیقتا زورم بهش نمیرسه. لیسا هم بهش گفت که یعنی هیچ راهی نداره. همون موقع مارتی میزنه زیر خنده، میگه چرا یه راهی داره، مگر اینکه بزنم بکشمش که دیگه نتونه این کارا رو با هم انجام بده. که همون موقع لیسا یه لبخندی بهش میزنه و میگه به نظرم فکر خوبیه. مارتی خیلی تعجب میکنه، بهش میگه میفهمی داری چی میگی؟ لیسا میگه که آره. یه لحظه خودتو نگاه کن، اونو هم نگاه کن. اون روز به روز داره بیشتر پیشرفت میکنه. اون آدم موفقیه. وضع مالیش از تو بهتره. دیپلمشو گرفت، به زودی میره کالج. ولی تو چی؟ تو حتی دیپلمت هم نتونستی بگی. تو فقط بلدی بری موج سواری بکنی. چند سال بعدو تصور کن، در حالی که بابی پولدار و موفقه، تو هم احتمالاً تا چند سال دیگه یه پیک موتوری چیزی هستی، پیتزاشو واسش میبری در خونش. موقعی که لیسا این حرفا رو زد، مارتی بدجور رفت توی فکر. تا اینکه بالاخره مارتی زیر بار رفت و به لیسا گفت خب اگه بخوایم این کار انجام بدیم راهش چیه؟ سم، استخدام قاتل، چجوری باید بکشیمش؟ دیگه بعد از اینکه کلی فکر کردن، مارتی گفت ما به یه اسلحه احتیاج داریم. لیسا هم گفت نگران نباش، من مامانم یه دونه داره. دوتایی داشتن از ذوق میمردن. لیسا رفت خونه و از خونه زنگ زد به علی. بهش گفت که ببین بابی خیلی ازت عصبانیه، به خاطر اینکه اون روز یهو ول کردی رفتی. بابی پیغام داده که بهت بگم خودت باید به زبون خوش بهش سنگ بزنی، وگرنه میاد سراغ تو، هم بچه‌تو میکشه هم پدر و مادرتو. علی خیلی ترسیده بود. علی واسه دانی تعریف کرد که آره یه پسره یه، من قبلا باش دوست بودم، الان تهدید کرده میخواد بیاد بچه‌مو و پدر و مادرمو بکشه. البته خب ما میدونیم که موقعی که علی با دانی بوده بهش خیانت کرده، رفته پیش بابی باش رابطه داشته، حالا کار به این حرفا ندارم، ولی خب در کل این موضوع رو واسه دانی تعریف کرد. لیسا هم زنگ زد به پسر خالش درک زوورکو، براش تعریف کرد که آره یه آدمیه که ما باید از سر راه برش داریم. از اون طرف هم علی به همون پیمپی که موقعی که تنفروشی میکرده واسش مشتری جور میکرده زنگ زد، براش قضیه رو تعریف کرد و گفت که شماره یه آدمکشو بهم بده، از همین آدمکشایی که بهش پول میدی میره واسط یه نفر رو میکشه. اون مردم شماره یه دونه هیتمن رو بهش داد که این هیتمنه اسمش درک کافمن بود، یعنی هم اسم پسر خاله لیسا بود. اینا رو با هم قاطی نکنید، من دیگه از اینجا به بعد به این هیتمنه میگم کافمن. کافمن یه پسر 22 ساله بود که اونجوری که میگفتن یه مدت واسه این مافیا کار میکرده. 13 جولای 1993 بابی، مارتی، دانی، لیسا و علی به اضافه هدر رفتن بیرون. رفتن سمت خارج از شهر و همون موقع علی به بابی گفت که دوست دارم با هم دیگه تنها باشیم. رفتن اون پشت بوت و متاها. برنامه این بود که لیسا با اسلحه مادرش موقعی که این دوتا دارن با هم دیگه رابطه جنسی برقرار میکنن از پشت سر به بابی شلیک کنه. ولی خب انگاری که ترسید، دستش شروع کرد لرزیدن و از اونجا رفت. نقشه‌شون خراب شد. هنوز 24 ساعت نگذشته بود. قشنگ فردای همون روز دوباره دست جمعی رفتن بیرون. قرار شد برن سمت یه کانال آبی خارج از شهر. اونجا یه حالت جاده مانند بود که واسه ماشین سواری خیلی خوب بود. از اونجایی که علی وضع مالی خیلی خوبی داشت، ماشین فورد موستانگ خیلی خفنم زیر پاش بود. قرار شده بود که بابی با ماشین علی اونجا رانندگی بکنه و بعد از اینکه ماشین سواریشون هم تموم شد، بابی و علی با هم دیگه سکس داشته باشن. در حالی که بابی خبر نداشت که همه اون 7 نفر، چون که دیگه کافمن هم بهشون اضافه شده بود، کلی چوب بیسبال و میله و لوله و اینجور چیزا با خودشون آورده بودن. توی جیب بعضیاشون هم چاقو بود. بعد از رانندگی و تفریح یکی از بچه‌ها گفت که بریم توی رودخونه شنا کنیم. یکی دیگه‌شون زد زیر خنده و گفتش که نه، رودخونه توش پر از تمساحه و خلاصا نرفتن توی رودخونه. ولی همون موقع علی رفت زیر گوش بابی، بهش گفت که دوست دارم با هم دیگه تنها باشیم. بعدم رفتن یه گوشه و موقعی که علی داشت سر بابی رو با رابطه جنسی گرم می‌کرد، بقیه بچه‌ها با چوب و چماق ریختن سر بابی. شروع کردن به کتک زدنش. همونجور که داشتن با چوب و چماق بابی رو کتکش می‌زدن، یکیشون یه چاقو رو فرو کرد تو گردن بابی. بابی همون لحظه رو کرد سمت مارتی و بهش التماس میکرد که بهش کمک کنه. با هر شکلی که بود ازش معذرت خواهی کرد بابت تمام این سالا.
بهش گفت که جبران میکنم واسط، فقط نجاتم بده، خواهش میکنم. مارتی هم در جواب یه چاقوی دیگه برداشت و فرو کرد توی شکم بابی. مارتی بعد از اینکه چاقو رو توی شکم بابی فرو کرد، سرشو گرفت و محکم کوبید به زمین. بعدم گلوشو برید. بابی هم دیگه تقلایی نکرد و از دنیا رفت. جسد بابی رو انداختن توی کانال آب به امید اینکه تمساها جسدشو بخورن و هیچی ازش باقی نمونه که کسی نفهمه که اینا چیکار کردن. تمام اون آلتای قتل رو هم انداختن توی رودخونه. بعدم رفتن پی زندگیشون. همون شب مارتی واسه رد گم کنی زنگ زد خونه بابی. بابای بابی تلفن رو جواب داد. مارتی بهش گفت بابی برگشته خونه، که فرد همطور هاج و واج مونده بود. گفتش که نه، مگه با تو نبوده؟ که مارتی بهش گفت که آره ما بیرون بودیم، ولی بابی با یه دختری قرار گذاشت، ما رو ول کرد و رفت. الانم من خیلی نگرانشم. وقتی که اون شب از بابی خبری نشد، خانواده‌اش با پلیس تماس گرفتن. از اونجایی که مارتی رفیق صمیمیش بود و اون شب هم با هم بیرون بودن، اولین نفری که رفتن سراغش و با خودشون بردنش اداره پلیس مارتی بود. هرچند که مارتی ادعا میکرد که هیچ کاری نکرده و اتفاقا خودش هم نگران دوستشه. از اونجایی که اونا همشون تینیجرهای کم سن و سال بودن، خب حرفشون رو نمیتونن خیلی توی دلشون نگه دارن، مخصوصا دخترا. لیسا تحمل نکرد و به مادرش همه چی رو گفت. مادرش هم انقدر ترسید که زنگ زد به خواهرش، مامان همون درک، پسرخاله لیسا، که با هم دیگه رفته بودن بابی رو کشته بودن. بعدم بچه‌هاشون رو برداشتن و بردن اداره پلیس. بهشون گفتن که باید همه چی واسه پلیس تعریف کنید. یعنی در آخر خودشون رو لو دادن. آخر سرم درک پسرخاله لیسا تحمل نکرد و اعتراف کرد و حتی جای جسد رو هم به پلیسا لو داد. یه چیزی که خیلی جالبه، اون شبی که اینا بابی رو کشتن، روز تولد 18 سالگی درک بوده. در آخرم هر 7 نفرشون رو دستگیر کردن. هیچ کدومشون از کشتن بابی اظهار پشیمونی نکردن. یه چیزی هم که بعدها بقیه متوجه شدن این بود که اون درک کافمن که گفته بود من واسه مافیا کار میکردم، اصلا واسه مافیا کار نمیکرده. یه آدم خیلی معمولی بوده. یه چیزی که واقعا خیلی عجیبه اینه که 3 نفرشون تا اون شب اصلا بابی رو ندیده بودن. یعنی رفتن کسی رو کشتن که نه ازش کینه‌ای به دل داشتن، نه تا حالا حتی دیده بودنش. در آخر هم حکم هر کدومشون مشخص شد. درک کافمن به حبس ابد با امکان درخواست آزادی مشروط بعد از 30 سال محکوم شد. دانی دوست پسر علی به 15 سال حبس محکوم شد. درک پسرخاله لیسا به قتل درجه 2 متهم شد و 4 سال فقط حبس گرفت. لیسا به حبس ابد با امکان درخواست آزادی مشروط بعد از 15 سال محکوم شد. توی زندان هم بچه‌شو به دنیا آورد که اینو یادتون باشه. میخوام در مورد بچه‌ش یه چیزی رو آخر سر بهتون بگم. فعلا دارم حکما رو بهتون میگم که البته به نظر من کلا حکم لیسا خیلی کم بود به نسبت کسای دیگه. مثلا به نسبت درک کافمن که غریبه بود، حکم لیسا خیلی کم بود، به خاطر اینکه اگه بخوایم کلامون آغازی کنیم، کسی که تمام این نقشه‌ها رو کشید در واقع لیسا بود. علی به قتل درجه 2 متهم شد و بعد از 6 سال آزاد شد که اونم به نظرم حکمش کم بوده، به خاطر اینکه اون کسی بود که بابی رو برد یه گوشه سرش رو گرم کرد و بعدش هم اونا ریختن سرش. بعد از اینکه از زندان آزاد شد اسمش رو عوض کرد، ازدواج کرد، بچه دار شد. در آخر هم هدر به خاطر اینکه همکاری کرده بود و زیاد هم توی قتل دست نداشت به 7 سال حبس محکوم شد، ولی بعد از 3 سال آزاد شد و اونم ازدواج کرد و بچه دار شد. حالا همه اینا به کنار، یه سری چیزای دیگه که میخواستم بگم در مورد بچه لیسا. خیلی هم میگن، این ثابت نشده البته، خیلی هم میگن علت تنفر لیسا از بابی این بوده که اون بچه‌ای که توی شکمش بوده بچه بابی بوده، یا حالا شاید خودش شک داشته. البته با توجه به این که یه بار موقع که مست بودن بابی بهش تجاوز کرده بوده، خب احتمالش این بود که این بچه بابی باشه. جسد بابی رو به درخواست خانواده‌اش سوزوندن. یه مستندی هم در مورد این پرونده ساخته شده به اسم بولی یا قلدر. به عنوان حرف آخر اگه بخوام نظر شخصی خودم رو بگم و چیزی که حالا برداشت خودم بوده از پرونده، خدایی نه به خاطر اینکه بگم بابی ایرانی بوده و یه حالا حس نزدیکی بهش دارم، نه خدایی نه، ولی به نظر من کشتنش شاید کار درستی نبود. اینو قبول دارم که واقعا همشون رو اذیت کرد، خیلی قلدر بود، واقعا اینا رو همه رو قبول دارم. ولی مثلا بخوام توی دارک ترین حالت ممکن تصمیم بگیرم، مثلا من اگه جاشون بودم چیکار میکردم؟ مثلا یه فصل کتکش میزدم مثلا، که من کیمیا هیچ وقت همچین کاری رو هم نمیکنم. مثلا خب شخصیت من اینجوری نیست، ولی نهایت حالگیری به نظر من در حد همون یه کتکی بود که حالا حد و حدودش رو بفهمه. ولی حرفم اینه
مگه بابی چه نقشی توی زندگی این افراد داشت که تنها راه متوقف کردنش قتلش باشه؟ تو خیلی پرونده دیدیم مثلا همسر یه نفر میزنه میکشدش، آقا دیگه یه جنون آنی اون لحظه گرفتتش، 20 سال 30 سال کنار طرف بوده نتونسته جدا بشه، بنا به هر دلیلی. خب با اینکه من همیشه معتقدم که جدایی و طلاق خیلی بهتره تا این چیزا، حالا کار ندارم. بابی فقط یه رفیق بود، یه رفیقی که شما باش این ور اون ور میرفتید. مگه چقدر سخت بود که خونه هاتون رو عوض کنید؟ چقدر سخت بود که قطع رابطه کنید؟ چقدر سخت بود که آقا شهرتون رو عوض کنید؟ مگر نه اینکه مارتی چند بار از بابی فاصله گرفت و اوضاعش خیلی خوب شد. اون سری که رفت خونه عمش مگه واسش بد شد؟ مگه بابی دیگه پیش رو گرفت؟ مگه بابی دیگه سراغش رو گرفت؟ اصلا نمیخوام بگم که بابی حق داشته هر کاری میخواد بکنه، ولی به نظر من کشتن راهش نبود. حالا به فرض مثال اگرم بگیم که اوکی هدف از کشتنش از بین بردنش بود، اینا خیلی عصبی بودن، ولی اون ستای دیگه چی؟ اون ستای دیگه تا اون شب حتی بابی رو ندیده بودن. چطوری حاضر میشی فقط به خاطر حرف یک نفر دیگه انقدر وحشیانه بابی رو به قتل برسونی؟ چون عکسای بابی رو اگه ببینید خیلی بدجور کشته بودنش، یعنی زده بودن به قولی ترکونده بودنش. جسدش که توی آب پیدا کردن اصلا صورتش قابل تشخیص نبود، از روی کارت شناساییش که توی جیبش بود تونستم بفهمن که این کیه. نمیدونم خدایی، نمیدونم، شایدم چون ایرانی بوده دارم ازش طرفداری میکنم. نه خدایی اینطور نیست، واقعا اینطور نیست. به نظرم کشتن چیز خوبی نیست، هیچ آدمی حق نداره که جون یه آدم دیگه رو بگیره. حالا نمیدونم چقدر نظر من به نظر شما نزدیک باشه، به هر حال هر کس میتونه نظر خودش رو بده، شما هم میتونید نظر خودتون رو بدید. اگر هم حتی موافق این کاری که اینا کردن باشید، باز هم نظرتون محترمه. به هر حال مرسی که این ویدیو رو هم تا آخر تماشا کردید. شبتون بخیر باشه، تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.